ما باید همدیگر رو امیدوار کنیم به فرج قریب الوقوع. ان شاء الله همه این حوادث مقدمات ظهور عاجل مهدی فاطمه رو فراهم کنه. ولی اون شبهه‌ای که پیش میاد اینه که اومدیم ما مردم رو امیدوار کردیم و ظهور رخ نداد. اون وقت چه خواهد شد؟ این واقعاً سخن باطلی است. نگرانی از این که ما امیدوار کنیم به صورت منطقی، به صورت عقلانی، با توجه به سنت‌های الهی حاکم بر حیات بشر، بعد ظهور به تأخیر بیفته، بگیم این لطمه میزنه به دین مردم. این حرف غلطیه. نمونه هاش رو ذکر کنم. در قرآن کریم میفرماد ادعونی استجب لکم، بخوانید مرا من جواب شما رو خواهم داد، استجابت خواهم کرد. بگیم نه آقا وعده استجابت ندیم. یه وقت دیدی طرف رفت دعا کرد مستجاب نشد، بیدین میشه. میفرماد ان تنصر الله ینصرکم، اگر خدا رو کمک کنید خدا کمکتون میکنه. بعضی جاها هم رفتن تو جبهه شهید شدن، خدا کمک نکرده ظاهرا البته. بگیم خب پس این آیه قرآن خوب نیست، ما تبلیغ کنیم. این شبهه رو اولین بار یهودی های مدینه را انداختن. اومدن به عمار یاسر و دوستش که داشتن رد می شدن بعد از جنگ احد، گفتن خب پیامبر شما که به شما مژده فتح داده بود و نصرت الهی چی شد؟ شکست خوردید. حمزه شما هم که به شهادت رسید. اون دوست عمار یاسر برگشت گفت که من با شما بحث نمی کنم، شما آدمو بیدین می کنید. عمار یاسر گفت نه من با شما بحث می کنم. پیامبر ما اگر به ما وعده داد شرایطی گذاشت. شرایطش این بود که حرف رسول خدا رو گوش کنیم. فرمود اگر حرف من رو گوش کنید خدا به قدرت شما کوه‌ها رو جابجا خواهد کرد. ما حرفشون رو گوش نکردیم، دقیق رفتیم جهاد، ولی مثلا اون تنگه رو رها کردیم، زودتر رفتیم سراغ غنایم، مقررات رو رعایت نکردیم، شکست خوردیم. جواب اونا رو داد. اومد پیش پیغمبر گفت یا رسول الله این گفتگو صورت گرفت. رسول خدا به عمار یاسر فرمود تو چون وایسادی جوابشون رو دادی جهاد فی سبیل الله کردی. ما نباید از ترس نتیجه فوری و مشخص نگرفتن حسن ظن به خدا رو افزایش ندهیم، حسن ظن رو کاهش بدیم. بریم بالای سر بیمارانی که صعب العلاج بیماریشون، انشالله خدا همه بیماران به ویژه بیماران کرونایی رو شفای عاجل عنایت بفرماد. بعد بگیم که خب منطقش اینه که ممکنه شما از دنیا برید، ممکنه بمانید. آقا باید اونجا امید داد، سفارش دینی این هست، دعا باید کرد، یک لحظه از دعا نباید ایستاد، براشون باید آرزوی شفا کرد. نباید کسی بیاد بگه آقا چرا الکی دارید امید میدید به اینها. ما نباید با دعا غیر امیدوارانه برخورد کنیم به خاطر بعضی از دعاهایی که مستجاب نشده. اما مؤمنین وقتی امیدشون افزایش پیدا بکنه ولی فرج محقق نشه، دلهای شکسته‌ای پیدا میکنن که این دلهای شکسته رو در خانه خداوند متعال میبرن. تازه از اون به بعد دعا و استغاثه و اضطرار آغاز میشه و چه صحنه زیبایی است. امیدوار بودیم بیای آقا خیلی دل بسته بودیم فرج در 40مین سال انقلاب تحقق پیدا کنه. خیلی دل بسته بودیم این مظلومان مؤمن سر از بدنشون جدا میشه یکیشون ناله بزنه شما بیای. 200,000 شهید بیشتر در کل منطقه، مظلومانی که در طول تاریخ بودن، همه علمایی که در طول تاریخ بودن آوردن ما رو تا اینجا رسوندن. شاید چند لحظه بیشتر تا ظهور فاصله نداشته باشه. وقتی که آدم امیدش زیاد باشه مجاهدانه مجدانه تلاش میکنه.